بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو هیوادوالو، د هر څه نه مخکې زه غواړم چې د خپل د وطن شهیدانو، کونډو یتیمانو، الولینو معیوبین او ټولو بېوزلو خلکو ته خپل سلامونه وړاندې کړم، او بالخصوص هغه کسانو ته چې د کرونا په ویروس کې اخته شوي دي. زه دا توصیه کوم: په تشنابونو کې ایراني کاغذ تشناب مه استعمالوئ، او خپلو ملګرو ته دا توصیه وکړئ چې یوازې د افغانستان داخلي کلوخ نه استفاده وکړي. وطندارای عزیز، ویروس کرونا بسیار ویروس خطرناک است. لطف کرده از کلوخ وطنی استفاده کنین که خدای نخواسته کاغذ تشناب ایرانی شما را به این مرض مبتلا نکند. و اگر خدای نخواسته کسی به این مرض مبتلا میشه، فکرتان باشه پیش از خو پرخانای بینیتان کتی واسیلین چرب کنید و یک الحمد قلولا را بخونید که اگر خدای نخواسته در نیم شب در خو فوت میکنین، به ایمان از این دنیا نرین. و اگر عمرتان در دنیا بود صبحی زنده بیدار شدین، یک دانه بادرنگ کتی مبلایی بزنین. البته فکرتان باشه که بادرنگ سلامت نزنید، خدای نخواسته در گلون مولونتان بل نمانه. توتش کنید و در سرش کمک کنید، زرچوبه و زمچه بزریزن و او را در دانتان بانید. انشالله تعالی جور میشین. رئیس صاحب، اگر گپایتان خلاص شده که دیگه ما بخیر مراسم تعلیف شروع کنیم. بله قاری صاحب، شروع کنین دیگه. خب رئیس صاحب، چیزی که من میگم از پشت ما تکرار کنین لطفا. بسم الله الرحمن الرحیم. این جانب محمد اشرف غنی، این جانب اشرف غنی، قسم یاد میکنم با بروتای شخ و لنگی کج و وجه گل زمان صاحب. قسم یاد میکنم با بروتای شخ و لنگی کج و وجه گل زمان صاحب. از دره پنچیر گرفته تا قندهار، از دره پنچیر گرفته تا قندهار، دیگر کسی را نمیمانم بکند انتحار، دیگر کسی را نمیمانم بکند انتحار. از بنداژ زخمی گرفته تا پلاستر، از بنداژ زخمی گرفته تا پلاستر، دیگر نمیمانم دوزی شود نان اسکر، دیگر نمیمانم دوزی شود نان اسکر. اگر جنگ و تعصب را گم نکردم از این مملکت، اگر جنگ و تعصب را گم نکردم از این مملکت، مرا قفبایی وردارین سر چپرکت، مرا قفبایی وردارین سر چپرکت. قسم میخورم به این دنیا و آخر زمان، قسم میخورم به این دنیا و آخر زمان، خائنا را غرغره میکنم کتی زاربند گل زمان، عبدالله را غرغره میکنم کتی زاربند گل زمان. چی میگه رئیس صاحب؟ ما چی گفتیم و تو چی گفتی؟ بسیار ببخشید، ما آله شنوایی گوش من آوردیم، در گوشم سعی نامد گفتن، ببخشید. چی باران باشه چی الماسک، چی باران باشه چی الماسک، دشمنای وطن میدوانم مثل چلپاسک، دشمنای وطن میدوانم مثل چلپاسک. اینا رئیس صاحب میگن خرس یاد کو دانگ در دست بگی، یا آمدن که برنامه ما را اخلال کنن. رئیس صاحب، قاری صاحب برنامه تا ادامه بده، دقیقی از یا نشی. خوش کنی قاری صاحب که برنامه را ادامه ندی، مقصد خبردارت کنیم. قاری صاحب دلاف پتاق از این نترسی، ای عبدالله پودست گیره کلگی مشناسه، کار تا ادامه بده. قاری صاحب مقصد فکرت باشه که ما را خود مشناسی دیگه، که باز روزگارت از روزگار ایش چه بدتر میکنم. وای خدای، ما را در کجا برابر کردی امروز؟ یک طرفی استاد است، یک طرفو استاد است. اعصاب ازیش خراب کنی پارت و پوست ما میکنه، او اعصاب از دیگر خراب کنی اوگار ما خواهد کرد. خدایا برکت زمی کلام پاکت، تو یک کار کو که زمی حالت خلاص شویم. دوست عزیز، دمی اسنا دعای قاری صاحب قبول میشه و آقای ترامپ زنگ میزنه، میگه که مراسم به تعویق پرتین. خب رئیس صاحب دیدین که علی خود ترامپ زنگ زده گفته که مراسم به تعویق پرتین. خیلی قاری صاحب، باز یک دفعه باید مراسم دوباره چیز میکنیم. امرولا جمع کو چیزا را نگه که بریم. نه رئیس صاحب، در قصه ترامپ نشد، تو برو تو همین مراسم خلاص کو امروز. امرولا یک خوش بچه هستی، یک کلان که یک چیز میگه برید همون را قبول کن. خب من میفهمم یک چیز را نه رئیس صاحب، این دیگه توهین میشه. ما و شما افغان هستیم، به غیرت ما بر میخوره. آل او چه کار است که به سر ما امر کنه؟ اینی هم گپ زدن توست. من که میگم که خام هستی هنوز بگو. خب در این طول 40 سال که شما غیرت کردین، خب خوب ثمره‌اش دیدین نه؟ امیال ما شکلتان امریکا میتن. وی زورش داره؟ نداریم زورش. غیرت در جیبت بان که کم خرج نشی و بیادر. یک کمک هوشیار شوین و مردم. قرن 21 است و بیادر.
امروز وقت غیرت و شمشیر بازی تیر شده. حالا کنی یک سویچ امریکا زد کچولو وار بادت میکنه. یه خو وقتای آمد شاه بابا نیست که شمشیرک بکشی که ما غیرت داریم. کتی چبیای کندیتان مرش کنین طرف هندوستان مردمه بکشین. اما غیرت آمد شاه بابا کجا به درد ما و شما خورده؟ اون رفت از اونو مسلمانای هندوستان دفاع کرد، هندوها را کشت که امروز اونمو آدما به نام پاکستان ما شما را زجر داده میره. امی تو اما چای عبدالی رو بد میگی آله. امی ما را خو خوش ما میآید که غیرتی بود، زدنناک بود. امی فیلم سنجیدتا که ما دیدیم با خدا مویا جان ما خسته بود که اما تو شمشیر را میکشید اما تو زده میره. چپ کن شب تو خدایی طول 40 ساله چی شیار نشید. والا رئیس صاحب میگه پا راست میگه جنرال صاحب. شما نمیتونین که توهین کنین. اما شاه بابا رفت از اسلام دفاع میکرد. گلیت پونپونک وارس گپ زده میری. چه باش کم شو کال پرت پوستت میکنه. خود از سیکولر است که کلمه خدا یاد نداره. کسایی که از اسلام دفاع کردن وارا همیشه بد میگن. واقعیت نداره کلمه خدا. در اینجا هم گناهش و قدر نیست. از دستی که نمی شما هم مردمای جهادی یک جای شدین بین خود جور نامدین، سری چوکی جنگ کردین، مملکت توتا کردین، کلگی برباد شد و گریخت ممالک خارجی را. ایده مملک امریکا از کجا یاد میگرفت کلمه خدا؟ قریک تو طرفداری اشرف غنی رو میکنی؟ نمیفهمی که یک آدم متقلب است؟ خب وقتی که آدم متقلب بود، آدم غلط بودی، گپایی را که تو زدی، ایده طول 4 سال تو چطور چوبته گرفته بودی؟ نه در جریان حکومت وحدت ملی جان کری گفت که نیمی چوکی از توست نیمیش از غنی است، اما کلش غنی گرفته بود، من هیچ حق نمیداد. و کل گپ دمیجاست نه؟ یعنی دولت نیم بود اما از پیش تو کلش غنیگک زد. نه دمی جانک پیر و قهرودی خود از تو که دو شهر برآمد. تو از چوکیت دفاع نتنستی، از مردم کجا دفاع میکنی؟ تو یک آدم لش مستی. آفرین قاری صاحب، آفرین. چی آفرین میگی؟ در وقت خودت نمی 45,000 عسکر کشته شد. این خو بسیار یک شرم و ننگ است. حال روزگار مسلمانای ما مردم قدر خراب شده که بین تو و عبدالله لشم باید ما یکی را انتخاب کنیم و دیگه بر ما چارام نمانده. امروز فقر و بدبختی یک سو، مردم در کوچه کابل سر یک دانه موبایل لال میکنن. امروز ایران در او طرف رفته دندانای خود بند که خون مردم ما را چش میکنه. پاکستان از او طرف نوکرای خود به نام طالبان روان میکنه که در طول 40 سال خون مردم ریختاندن و حال هنوز هم سیر نکردن. و در این وقتی اساس که مملکت ما در حالت بسیار اضطراری قرار داره، شما در سر چوکی جنگ دارین. بسیار ببخش قاری صاحب، امی مک سوال دارم. امی باد آدم که خطا بخوره تنها باید استنجا کنه یا کل وضو را از سر بگیره؟